تا حالا شده توی یه جمع باشی و حس کنی اصلاً دیده نمیشی؟ دلت بخواد حرف بزنی اما یکی وسط حرفت بپره، انگار نه انگار تو همون جایی. یا شاید تو همون آدمی باشه که همیشه کار همه رو راه میندازه، همیشه کمک میکنه، همیشه میگه باشه، ولی وقتی خودت یه چیزی میخوای یهو میبینی هیچ کس دور و برت نیست. بذار یه حقیقت تلخ رو همین اول بگم. دنیا خیلی وقتها به آدمهای زیادی خوب دروغ میگه. بهت میگن اگر مؤدب باشی، اگر لبخند بزنی، اگر با همه بسازی، اگر همیشه کوتاه بیای، آدم خوبی هستی و بقیه هم احترام میذارن. اما تجربت چی میگه؟ تجربت میگه دقیقاً برعکسش اتفاق افتاده. تو هرچی مهربونتر بودی، کمتر دیده شدی. هرچی بیشتر خواستی ناراحتشون نکنی، بیشتر ازت رد شدن. هرچی بیشتر سازگار شدی، بیشتر تبدیل شدی به گزینه راحت برای استفاده شدن. اون صدایی که تو سرت میگه ساکت بمون، بی‌حاشیه باش، کاری نکن ناراحت بشن، خیلی وقتا صدای وجدان نیست. اون صدای شرطی شدگیه. همون چیزی که از بچگی تو تنمون کردن. بچه‌ی خوب باش، جواب نده، صبر کن نوبتت چه، اسباب بازیتو بده، بزرگتر حق داره تو کوچیک‌تری. اینها به ظاهر قشنگن، ولی تهش چی ساختن؟ آدم‌هایی که یاد گرفتن خودشون رو جمع کنن تا بقیه راحت باشن. آدم‌هایی که یاد گرفتن حق داشتن رو با بی‌ادبی اشتباه بگیرن. آدم‌هایی که توی جلسه کاری ایده دارن، اما وقتی یکی وسط حرفشون میپره، فقط لبخند میزنن و ساکت میشن چون نمیخوان فضا متشنج شه. حالا این ویدیو برای همون آدمه. برای اون کسی که از درون خسته شده، اما هنوز بیرونش داره مؤدب بازی در میاره. نه، قرار نیست بهت یاد بدم بدجنس بشی و توهین کنی و گرگ بازی در بیاری. قرار نیست آدم خطرناک به معنای خشونت باشی. منظور از خطرناک اینه که دیگه کسی نتونه با تو هر طور دلش خواست رفتار کنه. یعنی مرزهای تو واقعی باشه. یعنی اگر یکی از خط رد شد، هزینه بده. نه هزینه دعوا، هزینه از دست دادن دسترسی به تو. اگه تا آخر این ویدیو با منی، همین الان تو کامنت بنویس من انتخاب کردم قوی باشم. این جمله رو برای من نمی‌نویسی، برای مغز خودت می‌نویسی. چون ذهن آدم وقتی چیزی رو می‌نویسه جدی‌تر از وقتیه که میشنوه. میپذیردش. حالا بیا بریم سر اصل ماجرا. دنیای واقعی نوبت نمیده. دنیای واقعی نوبت رو میگیره. آدمای با نفوذ نمیشنن منتظر که یکی با احترام بگه بفرمایید شما. اونا فضا رو میسازن. اونا حضور دارن. اونا وقتی وسط حرفشون میپرن عقب نمیکشن. با آرامش ادامه میدن. اینو خوب بفهم. تو لازم نیست داد بزنی که محترم باشی. خیلی وقتا فقط کافیه عقب نکشی. همون لحظه‌ای که یکی وسط حرفت پرید، تو اگر ساکت شی، داری بهش میگی اوکی، تو مهمتری. اما اگر بدون تنش، بدون عصبانیت، فقط از همون نقطه ادامه بدی یا خیلی کوتاه بگی ببخشید جمله‌ام تموم نشده بود، داری یه پیام ساده میدی. این فضا مال همه است، نه فقط تو. و اینجا یه چیز دیگه هم هست که خیلیا قبولش براشون سخته. آدم‌ها همیشه دنبال عدالت نیستن. خیلیا دنبال منفعتن. دنبال اینن ببینن کجا میشه راحت‌تر نفع برد. همین. تو وقتی همیشه بله میگی، وقتی همیشه در دسترسی، وقتی همیشه کار اضافه رو قبول میکنی، اونا به این وضعیت عادت میکنن. بعد روزی که تصمیم میگیری مرز بذاری، یهو همون آدما که دیروز میگفتن تو چقدر خوبی، امروز میگن تو چقدر عوض شدی. شروع میکنن برچسب زدن. سرد شدی، خودخواه شدی، دیگه مثل قبل نیستی، پول چشمت رو گرفته، روحیه تیمی نداری. اما حقیقت چیه؟ حقیقت اینه که تو فقط شیر آب استفاده شدن رو بستی و آدمی که به آب رایگان عادت کرده وقتی قطعش کنی داد میزنه که بی‌انصافی شد. اینجا باید یه جمله رو حفظ کنی. تو مسئول مدیریت احساسات بقیه نیستی. تو قرار نیست همه رو راضی نگه داری. راضی نگه داشتن همه یعنی باختن خودت. یعنی کم کم تبدیل شدن به آدمی که دیگه خودش رو نمیشناسه. چند بار تا حالا لباسی پوشیدی که دوستش نداشتی فقط چون فکر کردی این بهتر به نظر میاد؟ چند بار به شوخیای بیمزه رئیس یا همکار خندیدی چون نمیخواستی جدی به نظر بیای؟ چند بار گفتی باشه در حالی که تو دلت فریاد میزد نه؟ هر بار که این کار رو میکنی داری یه تیکه از قدرتت رو میفروشی و مشکل اینه که این فروش‌های ریز آخرش تو رو خالی میکنه. حالا بریم سر یه ابزار خیلی مهم که آدمای مسلط دارن و آدمای ضعیف ازش وحشت دارن. سکوت. خیلی‌ها فکر میکنن قدرت یعنی پرحرفی
یعنی شوخی، یعنی جلب توجه، یعنی نمایش. ولی واقعیت اینه که آدم‌های واقعاً قوی معمولاً لازم ندارن ثابت کنن قوی‌ان. اونا سکوت رو میتونن تحمل کنن. سکوت سنگین رو. همون سکوتی که وسط مکالمه میفته و آدمای مضطرب سریع شروع میکنن یه چیزی بگن که فضا رو پر کنن. آدم مسلط برعکس عمل میکنه. اجازه میده سنگینی فضا بمونه. چون میدونه توی اون چند ثانیه ذهن طرف مقابل شروع میکنه به تکاکو که چرا جواب نمیده؟ نکنه من زیادی رفتم جلو؟ نکنه اشتباه کردم؟ و همونجاست که قدرت جابجا میشه. یه تکنیک عملی هم همینجاست. وقتی یکی یه سوال بی‌ادبانه یا خیلی شخصی ازت میپرسه که دوست نداری جواب بدی، لازم نیست دروغ بسازی. لازم نیست توضیح اضافه بدی. فقط نگاه کن. یه لبخند خیلی محو و سکوت. 3 ثانیه، 5 ثانیه، 10 ثانیه. بذار اون فشار برگرده سمت خودش. این کار یه پیام داره که مرز من رو تو تعیین نمی‌کنی. اینجا میرسیم به یکی از مهمترین مفاهیم این ویدیو. فریم. جنگ واقعی توی رابطه ها سر پول و حرف و شوخی نیست. جنگ سر اینه که واقعیت رو کی تعریف میکنه. فریم یعنی چارچوب، یعنی لنزی که باهاش معنی میدی. آدم‌هایی که فریم قوی دارن لازم ندارن توضیح بدن. چون توضیح دادن زیاد تو رو میبره تو جایگاه دفاع و کسی که مدام دفاع میکنه ناخودآگاه پایین‌تر دیده میشه. مثلا یکی بهت میگه چرا اینقدر خودخواه شدی؟ اگر تو شروع کنی بگی نه بابا، ببین من خودخواه نیستم، سرم شلوغ بود، تو قبول کردی که متهمی. اما اگه آروم بگی که من اینو خودخواهی نمیبینم، من اینو اولویت بندی میبینم، تو فریم رو عوض کردی. تو معنای کلمه رو از دست اون گرفتی. این یعنی کنترل. این یعنی تو دنبال راضی کردن نیستی، دنبال تعیین کردن استانداردی. حالا یه مثال ساده تر. با یکی قرار داری 30 دقیقه دیر میاد. آدم ضعیف لبخند میزنه و میگه اشکالی نداره، پیش میاد. و طرف مقابل هم همون لحظه یاد میگیره که وقت تو کشکیه. اما آدمی که فریم قوی داره بدون دعوا، بدون بحث خیلی ساده میگه وقت من برای امروز تموم شد. یه روز دیگه که میتونی دقیق بیای هماهنگ کنیم. شاید طرف جا بخوره، شاید ناراحت بشه، اما ته دلش یه چیزی میفهمه. تو کسی نیستی که بشه باهاش بازی کرد. و اینجا یه اشتباه بزرگ رو باید برای همیشه بندازی دور. اجازه گرفتن برای زندگی. بعضیا برای ساده ترین تصمیم ها رأی گیری میکنن. به نظرت موهام رو اینطوری کنم؟ اگه فلان کار رو کنم مسخرم نمیکنن؟ اگه این مسیر رو برم میزنن تو ذوقم؟ مشورت خوبه، اما زندگی رو نذار دست رأی مردم. وقتی قبل از هر حرکت دنبال چراغ سبز بقیه‌ای داری میگی من به خودم اعتماد ندارم. آدم‌های اثرگذار یه چیز رو خوب بلدن. تصمیم میگیرن و مسئولیتش رو میپذیرن. منتظر نمیمونن یکی بهشون عنوان بده تا شبیه اون عنوان رفتار کنن. از همون لحظه‌ای که تصمیم میگیرن با اون ذهنیت حرکت میکنن. حالا برسیم به یه بخش حساس. تایید. خیلی‌ها تایید رو مفت پخش میکنن. مدام تعریف میکنن، مدام لبخند میزنن، مدام میگن عالی، آفرین، دمت گرم. اما هر چیزی که زیاد باشه ارزشش میاد پایین و تایید هم همینطوره. اگر میخوای حضورت وزن داشته باشه، باید کمیاب باشی. باید تاییدت مثل یه چیز گرون باشه، نه مثل کاغذ تبلیغاتی که همه میگیرن و همون لحظه میندازن دور. آدم‌های کاریزماتیک همیشه در دسترس نیستن. سریع جواب نمیدن. همیشه اولین نفر نیستن که میرسن. همیشه آخرین نفر هم نیستن. اینا بازی نیست، پیام روانیه که من زندگی دارم. من انتخاب میکنم. من همیشه آماده سرویس دادن نیستم. و وقتی تایید تو کمیاب شد، اون یک باری که از یکی تعریف کنی براش ارزش پیدا میکنه. طرف حس میکنه واقعاً چیزی به دست آورده. و حالا میرسیم به اون حقیقتی که شاید خیلی ها دوست نداشته باشن بشنون. آدم‌ها فقط از کسی حساب میبرن که میدونن اگر حد رو رد کنن، اون آدم بدون خواهش، بدون التماس، بدون توضیح اضافه میتونه کنار بکشه. تو اگر همون آدمی باشی که هر چقدر هم بهت بدی کنن باز میبخشی و لبخند میزنی، داری به دنیا میگی بی احترامی به من مجانیه. ولی اگر روی اصولت وایسی، یه ابهت درونی میاد که باعث میشه آدم‌ها قبل از حرف زدن، قبل از شوخی کردن، قبل از وقت تلف کردن یه لحظه فکر کنن.
پس از امروز مهربونی رو نگه دار برای کسایی که لیاقتش رو دارن. برای بقیه آدم جدی باش. آدمی که مرزش معلومه. آدمی که باج نمیده. آدمی که استاندارد داره. حالا من و تو این مسیر رو مرور کردیم. از بیرون اومدن از نقش آدم نامرئی، ساختن مرز، تحمل سکوت، کنترل فریم، قطع توضیح اضافه، قیمت گذاشتن روی زمان، تصمیم گرفتن بدون اجازه، کم کردن تایید و هزینه دار کردن بی احترامی. الان انتخاب با توئه. یا برگردی به همون نسخه قبلی و بذاری بقیه ازت سواری بگیرن، یا این چیزها رو تبدیل کنی به عادت تا آروم آروم دنیا یاد بگیره با تو چطور باید رفتار کنه. اگه این ویدیو یه جای ذهنت رو روشن کرد، لایکش کن و برای یه نفر بفرست که زیادی مهربونه و همیشه تاوانش رو میده. کانال رو هم سابسکرایب کن چون تازه اول راهیم. توی کامنت ها بهم بگو کدوم بخش بیشتر از همه بهت فشار آورد و جمله آخر رو هم بنویس: من توقف ناپذیرم.